رابطه جنسی و کیفیت رابطه جنسی برای دوام رابطمون اهمیت زیادی داره. فاکتورهای زیادی لازمه برای اینکه یک رابطه خوب و با کیفیت ایجاد بشه. مسئله‌ای که مهمه تمایل و همکاری زن و مرد با هم دیگه است. توی بعضی از موارد مردها برای رابطه تمایل بیشتری دارن. گاهی اوقات هم زنها هستن که تمایل بیشتری به رابطه دارن. لازمه که بدونید میل جنسی توی زنها و مردها هر دو وجود داره، اما تفاوت‌های اساسی بین اونها دیده میشه. برای بررسی نشونه‌های تمایل به رابطه توی زنها باید یک سری از این موضوعات رو بدونیم. توی این ویدیو این نشونه‌ها رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. اول از همه بگیم تفاوت زن و مرد از نظر جنسی چیا هستن. تمایل به رابطه توی زنها ارتباط مستقیمی با احساس و رابطه عاطفی اونها داره. به این صورت که زنها با کسی وارد رابطه جنسی میشن که از نظر عاطفی رابطه نزدیکی باهاش داشته باشن. و جالبه که بدونید برقراری رابطه جنسی برای مردها اصلاً به این شکل نیست. تجربه اورگاسم برای زنها به راحتی مردها اتفاق نمیفته. زنها به زمان بیشتری برای تحریک شدن و برانگیخته شدن نیاز دارن. برای بعضی از زنها رسیدن به اورگاسم ممکنه تا 45 دقیقه طول بکشه، در صورتی که در مردها شاید در عرض 2 تا 5 دقیقه تحریک جنسی تبدیل به اورگاسم بشه. بدن یک زن از نظر هورمونی متفاوت از مرد هاست. هورمون جنسی به درجات مختلفی باعث ایجاد میل فیزیولوژیکی در زن و مرد به رابطه جنسی میشه. برانگیختگی جنسی مردها بیشتر از زن هاست و همونطوری که گفتیم زودتر تحریک میشن، در صورتی که میل جنسی زنها به رابطه با خیال پردازی جنسی، تخیل و رفتارهای تحریک آمیز ایجاد میشه. رابطه جنسی برای زنها ممکنه شامل عشق دادن، صحبت کردن، کار کردن، احساس قدردانی، هدیه دادن، هدیه گرفتن و محبت کردن به اون باشه. به طور کلی سکس برای زنها بخشی از کل رابطه است، نه عامل تعیین کننده اون. شما اصلا میدونید زنها به رابطه جنسی به چه دیدی نگاه میکنن؟ رابطه جنسی از نگاه زنها خواسته شدنه. همونطور که اشاره کردیم مردها با نگاه تحریک میشن، اما توی زنها جذاب دیده شدن باعث میشه تمایل به رابطه بیشتر داشته باشن. خیلی از زنها رابطه جنسی رو دوست دارن، اما تمایل اونها به رابطه به راحتی در اثر خشم، درد، خستگی و عوامل محیطی دیگه از بین میره. در واقع بدون تحریک کافی، اشتغال به کارهای روزمره، استرس برای کار و رسیدگی به فرزندان باعث میشه که یک زن نسبت به رابطه بیمیل بشه یا تمایل کمتری داشته باشه. سوالی که خیلی از مردها میپرسن اینه که از کجا بفهمیم زنی تمایل به رابطه جنسی داره؟ باید بدونید که یه سری علائم و نشونه‌ها وجود داره که متوجه بشید زنی تمایل به رابطه داره. تعدادی از این نشونه‌ها ایناست: لمس کردن. یکی از مهمترین نشونه‌های تمایل به رابطه توی زنها لمس کردنه. وقتی زن شروع به لمس کردن میکنه یا بعد از اینکه توسط مردی لمس شد همون کار رو تکرار میکنه و اون همون مرد رو لمس میکنه، قطعاً داره سعی میکنه به اون مرد نشون بده به اون علاقه‌مند شده و از این لمس شدن لذت میبره. افزایش دمای بدن. هیجانات ضربان قلب رو بالا میبرن و وقتی ضربان قلب بالا بره نشونه‌های جسمی آشکارتر میشه. به این شکل که برافروختگی به راحتی توی چهرهش مشخصه و همچنین افزایش دمای بدن و گرمتر شدن بدنش کاملا مشخصه. همراهی کردن. یکی دیگه از نشونه‌های واضح تمایل به رابطه توی زنها همراهی بیشتر اونها و کنار گذاشتن شرم و خجالته، که البته این مورد توی زنها با توجه به تیپ شخصیتی، فرهنگ، محیط و دیدگاه اونها نسبت به رابطه جنسی میتونه یک کمی متفاوت باشه. نگاه کردن به لب‌ها. یکی دیگه از نشونه‌های تمایل به رابطه توی زنها نگاه کردن به لب‌هاست. اگه زنی علاقه داشته باشه که با شما رابطه جنسی برقرار بکنه، ممکنه در بیشتر اوقات و در حین صحبت کردن به لب‌های شما نگاه بکنه.
شاید اون در خیال خودش با نگاه کردن به لبهاتون داره شما رو میبوسه. این یعنی اینکه در واقعیت هم دوست داره این کار بکنه. لحن و بیان. لحن و بیان زنی که تمایل به رابطه با شما داره گاهی به شکل اغراق‌آمیزی همراه با اشوه و طنازیه. در کلام خودش ناز و اشوه خاصی داره تا به این شکل شما رو به خودش جذب بکنه. سوال بعدی که مطرح میشه اینی که بعضی از زنها تمایل کمتری به رابطه و برقراری اون دارن. چه کاری میتونیم انجام بدیم که میل اونها به رابطه بیشتر بشه و تمایل بیشتری به رابطه پیدا کنن؟ در ادامه چند تا راهکار بهتون میگم. بدن اون رو بشناسید. شناخت بدن همسرتون و اینکه بدونید بیشتر بر روی چه نقاطی از بدنش حساس‌تره به شما کمک میکنه تا در زمان معاشقه و پیشنوازی برای تحریک کردنش و لذت بردن بیشتر اون اقدام مؤثرتری داشته باشید. نقاط تحریک پذیر همسرتون رو پیدا کنید. توی بدن زن و مرد هر دوشون یک سری نقاط و نواحی حساس و تحریک پذیر وجود داره که لمس اونها به تحریک بیشتر و ارگاسم لذت بخشتر اون زن کمک میکنه. انتخاب پوزیشن مناسب. سعی کنید بیشتر از پوزیشن های استفاده بکنید که میدونید همسرتون از اونها لذت بیشتری میبره. ازش تعریف بکنید. از اونجا که زنها شنیداری هستن و از راه شنیدن تحریک میشن، با کلام محبت آمیز و لحن آروم میتونید به تحریک و لذت بردن همسرتون کمک بکنید. همونطوری که کلام و لحن بیان زنها برای مردها جذابه، برای زنها هم به همین صورته. دقت کنید که تعریف کردن از همسر قربان صدقه رفتن در حین رابطه به شدت در لذت بردن زنها و تحریکشون مؤثره. لذت بردن از رابطه جنسی و رضایت جنسی مسئله که خیلی مهمی توی روابط زوجینه و توجه به اون لازمه. زوجهایی که رابطه جنسی خوب و با کیفیتی دارن به مراتب مشکلات زندگی رو راحت‌تر و با هم حل میکنن چون آرامش بیشتری دارن. آقایون دقت کنید، حتما به رفتارهای جنسی زنها واکنش نشون بدید. اگر از حرکت و لمس قسمتی از بدنتون لذت میبرید، واکنش خوب نشون بدید چون واکنش شما باعث تکرار و تقویت اون رفتار میشه. اگه توی زمینه مسائل جنسی و رابطه زناشویی هم دچار مشکل شدید، حتما با روانشناس متخصص تو این زمینه صحبت کنید و راهنمایی‌های لازم رو دریافت کنید. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. اگه فکر میکنید که این ویدیو برای یک نفر دیگه هم مفیده، لطفاً این ویدیو رو براش ارسال کنید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بود.